2 1. آرزو دخترم داری چی کار میکنی الان؟ هیچی بابا جون، دارم بازی میکنم. عزیزم غذا تو سریع بخور، کار واجبی باهات دارم. کار واجب؟ بابا جون غلط کردم، فندکایی که دیدی اصلا مال من نبوده، هیچ کدوم مال. بله؟ مگه فندک داری شما؟ نه بابا، خیلی قضیه پسر آقای احمدی. آره به خدا خودش اصرار کرد منو برسونه، من کاری بله نداشتم. بله پسر آقای احمدی به تو چی گفته؟ اونم نه. نه ماشینو فهمیدی دیگه بابا، به خدا خودش مقصر بود، چیزی هم نشد. گلگیر سمتراست یک کف دست رنگ شد. آرزو ماشینو بردی زدی؟ ماشین صفرو؟ نفهمیده بودی هنوز؟ نه میخواستم بگم من کارتمو نیاوردم، تو حساب کنیم بارو. بابا کار واجبت همین بود؟ بله. باش. خجالت نمیکشی پر رو؟ من با بابام هم میام بیرون، من باید حساب کنم. اصلا تو خجالت نمیکشی الان این همه کار کردی؟ بی ادب.